سلام، روز بخیر خدمت همه دنبال کننده های عزیزم. امروز یه آموزش میخوام بهتون بدم و بیشتر به درد اون خانمایی میخوره که تو خیابون موندن، لاستیکشون پنچر شده، میخوان لاستیکشون رو عوض کنن. اول خدمتتون بگم که اینجای جک یه دونه شکافته، زیر ماشینم یه دونه برجستگی این قسمت داره. اینجا این سوراخ اینجا رو مماس میکنید با این برجستگی، میزنید میره زیر ماشین. وقتی که این زیر قرار دادیم، جک دقیقا زیر اون بود. این پیچ رو به این شکل نگاه کنید، دستگیره اینجا رو بپیچونید تا این بره بالا، کامل بپیچونید اون سوراخ جا بیفته زیر اون شکاف. ببینید اینجا من جا انداختم، اولشم با دست خیلی آسون اینو میپیچونید تا مقداری که جا بیفته سر جاش، بعد با این دستگیره شروع میکنید جا میندازید داخل این، میچرخونید تا ماشین بالا بره. یه نکته هم که از تا موقعی که ماشین بالا نرفته، شما پیچ‌های چرختون رو به شکل ضبط دارید. اول این دوتا، بعد این دوتا شلش کنید، بعد بزنید جک بره بالا. من این پیچ‌ها رو ضبط‌دری شلشون کردم، الان دیگه راحت با دست دوتاشون باز میشه. این یه دونه یه ذره ناراحت، بذار اینم باز کنیم. تو این مرحله شما اینو که باز کردین دیگه چیز نکنید، کامل بازش نکنید چرخ. الان دیگه جک رو میزنیم میچرخونیم تا ماشین بیاد بالا. ببینید من جک رو چرخوندم اومد بالا. لاستیکم باید در حدی باشه که از زمین فاصله بگیره. ببینید با دست میچرخونم. حالا پیچا رو کامل باز میکنم، پیچا رو باز میکنم که لاستیک جدید رو جا بزنم. دیگه راحت با دست باز میشه. پیچو که باز کردی لاستیکو میکشی بیرون، در میاری از جاش، خیلی راحت هم در میاری. حالا لاستیک بعدی رو میاریم جا. ببین 4 تا سوراخ اینجا با 4 تا پیچ که اینجا هست باید مماس هم باشه جا بره. وقتی که چرخو جا زدی اینجوری رفت داخل، همین پیچا رو دوباره ضبط‌دری سر جاشون ببرید. این از این و پیچ بعدیش هم میاد اینجا بسته میشه. پیچ بعدی هم میشه، پیچ بعدش هم میشه. وقتی که قشنگ جا زدی، جکو دوباره برمیگردونید به حالت اولش. یه مقدار اینجا قشنگ سفتش میکنیم، اینا رو میچرخونیم تا سر جاشون سفت بشه. اینا همینطور. بعد جکو بیاریم پایین. ببین الان قشنگ بسته شد. خب الان جکو میاریم پایین، برمیگردونیم پیچشو خلاف عقرب وایساد، ماشین میاد پایین، بعد دوباره اینا رو سفتش میکنیم. جکو حالا اینجوری میچرخونم تا کامل آزاد بشه از زیر ماشین در بیاد. تموم شد، در اومد. الان جکو پیچشو کامل شلش میکنیم که بیاد پایین. میخوایم بذاریم سر جاش تو ماشین بخوابه قشنگ پایین.
این جک خوابید. حالا میای اینجا اینها رو مجدد سفتشون میکنی. زیادم نمیخواد فشار بیاری، همین حد بس. حالا میایم صندوق عقب ماشین، لاستیکی که پنچری کردی و میاریم میندازیم سر جاش. لاستیکو میذاریم سر جاش. یه پیچ از اینا داره که میخواین جا بزن، سوراخ پیچو با اینجا یکی کنید. حالا میتونی این کارم انجام ندی، ولی من میخوام مجدد سر جاش جا بذارم. اینو انجام دادم. اینم مماس با این پیچ سر جای خودش سفتش میکنم. میبندیمش دوباره سر جاش. جک ماشینم میاریم جای جک این بغله، ببینید به این شکل. برعکس اینو جا میندازیم اینجا، پیچش هم اون گوش است. یه ذره شلترش میکنیم که قشنگ برگرده بره سر جاش. اینه از جک ماشین. خب پیچ جک هم میاریم از اینجا ردش میکنیم، میبندیم سر جاش. اینم جک تو جای خودش وایسا. خب این میله جک هم میاد اینجا قرار میگیره به این شکل. این میره این پایین اینجا، اینم میاد اینجا، صفر میشه سر جاش، افتاد سر جاش. آچار چرخ هم جاش اینجا، میاد این بغل. کارتون که تموم شد اینو میاد جا میندازی، کف میشه عقب ماشین، جا میره داخل. تمام.